به دقت گوش کنید. افراد سمی با عقاید و گفتار سمی خودشان به شما نشان می‌دهند که دقیقاً چه کسی هستند. یکی از مراجعان من بازیگری زیبا و باهوش به نام فیس بود که واقعاً اعتماد به نفس خوبی داشت. متاسفانه جیک کارفرمای او به اندازه او اعتماد به نفس نداشت و با گفتن جمله سمی به او شخصیت واقعی خودش را نشان داد. یک روز که فیس روی صحنه رفته بود، مدیر صحنه به جیک گفته بود که فکر نمی کند فیس خیلی باهوش باشد. جیک این مسئله را به شکل ناشیانه‌ای با فیس در میان گذاشت و او را نگران کرد. اما فیس در پاسخ به جیک گفت: به این زودی ناامید نشو. ما مدت زمان زیادیه که با هم کار میکنیم. جیک با کمی مکث به فیس گفت: البته هنوز ناامید نشدم. اگرچه فیس اصلاً دوست نداشت چنین چیزی را بشنود، ولی واقعیتی بود که از جیک شنید. آنچه در عمل اتفاق افتاده بود برعکس بود. فیس قبل از اینکه جیک از کار کردن با او منصرف شود، او را ترک کرد. او از کار کردن با یکی از افراد سرشناس هالیوود خودداری کرد و اکنون به سرعت در زمینه کاری پیشرفت می کند. شما نه تنها باید به آنچه می خواهید شخصی به شما بگوید گوش کنید، بلکه باید به آنچه در واقعیت گفته می شود نیز گوش کنید. کلمات بی‌ارزش نیستند. در واقع برعکس، به طور خارق العاده‌ای قدرتمند و با ارزش هستند. اگر به هر یک از آنها دقت گوش کنید، چیزهای زیادی به شما یاد می‌دهند و شما از رموزی که از کلمات یاد می‌گیرید تعجب خواهید کرد. تنها کلمات سمی کلمات بد و دشنام نیستند. گاهی اوقات افراد چیز زیادی برای گفتن ندارند. آنها فقط تمایل دارند جملاتشان را با کلماتی مانند شما باید، چرا فلان کار را نکردید، بهتر است که، چرا نمیتوانید فلان کار را انجام دهید، با شما مخالفم، هرگز نمیتوانم این مسئله را باور کنم و این موضوع اصلا درست نیست، شروع کنند و اعصاب شما را به هم بریزند و مجبورتان کنند حالت تدافعی به خودتان بگیرید. شنیدن هر یک از این کلمات سمی باعث می شود شنونده دیگر نخواهد به حرفای شما گوش کند. او یا ساکت می ماند یا به شما حمله و پرخاشگری می کند. وقتی یکی از این کلمات سمی را شنیدید، مطمئن باشید که حتما با یک آدم سمی و منتقد ارتباط دارید. به ماجرای کریستیانا توجه کنید. روزی کریستیانا به مری گفت که یک مسیر معنوی تازه‌ای برای زندگیش پیدا کرده است. مری در پاسخ به او گفت: اگر می‌خواهی آن مسیر را ادامه دهی، حتما باید یک بودایی شوی و آیین مسیحیت را کنار بگذاری. کریستینا از شنیدن این حرف به شدت ناراحت شد و کل آن روز دلش نمی‌خواست با دوست صمیمی خودش حرف بزند. وقتی کلمه سمی از کسی میشنوید، فکر نکنید عکس‌العمل‌های احساس منفی نسبت به او پیدا نخواهید کرد. در حکمت 18:21 انجیل درباره تأثیر حرفهای یک نفر بر دیگران آمده است: مرگ و زندگی در قدرت جادویی زبان است. بدون شک افرادی که از کلمات سمی استفاده می کنند تا به حال مرتکب صدها جرم و جنایت نیز شدند. چرا که ما امروزه می بینیم که کلمات سمی باعث به وجود آمدن جرم و جنایت می شود و حتی به قیمت جان فردی تمام می شود. همچنین گفتن جملات و کلمات سمی توسط افراد حتی می تواند باعث امضای حکم اعدام توسط خود شخص شود. گاهی اوقات شخص با شکنجه‌های کلامی، آزار و اذیت‌های طولانی و کلمات سمی پشت سر هم نمی‌تواند به راحتی کنار بیاید و ممکن است دست به کاری غیر قابل پیش بینی بزند، همانند کاری که مگان 15 ساله انجام داد.
مگان در نامه‌ای که قبل از خودکشی نوشته بود گفته بود که دیگر تاب و تحمل آزار و اذیت دوستانش را ندارد و ترجیح می‌دهد به جای شنیدن آزار و اذیت‌های کلامی دوستانش بمیرد. متاسفانه ماجرای مگان یک خودکشی منحصر به فرد نیست و مثال‌های بسیاری از این دست وجود دارند. امروزه خودکشی نوجوانان در سرتاسر دنیا مشاهده می شود و فشارهای وارده از جانب دوستان و اعتماد به نفس کم نوجوانان از دلایل اصلی این خودکشی ها هستند. امروزه فشارهای وارده برای پذیرش در جمع همسالان به شدت افزایش پیدا کرده است و گروه‌های همسالان تنبیه‌های خشونت آمیزتری برای متفاوت بودن و مثلا نپوشیدن و نداشتن برچسب خاصی در نظر می‌گیرند. نوجوانان تنها اشخاصی نیستند که از گفتار و کلمات سمی در عذابند. افراد بالغ نیز از این موضوع حتی شاید بیشتر از نوجوانان رنج می‌برند. وقتی مشغول تحصیل در مقطع فوق دکترا در مرکز درمانی آلکا بودم، با کوتوله‌های بسیاری سر و کار داشتم. یک روز که همراه زنی کوتوله به اتاق معاینه می‌رفتم، هنگام عبور از راهروی بیمارستان 2 بچه همراه با پوزخند شروع کردن به مسخره کردن او. مادر بچه‌ها نیز پیش آنها رفت و شروع کرد به خندیدن. من با آنها گفتم واقعا تعجب میکنم چرا به این زن به خاطر کوتاه بودن قدش میخندید، چون چیز خنده‌داری در مورد او وجود ندارد. آنها که دست پاچه شده بودند سریع دست از خندیدن کشیدند. آن زن کوتوله رو به من کرد و گفت میدونی دکتر گلاس، از اینکه به فکر من هستید و سعی کردید از من دفاع کنید واقعا متشکرم، ولی من به این نوع برخورد عادت کردم و کل زندگیم این گونه مسخره شد. حرفهای آن زن دل مرا شکست. چرا یک نفر باید به شنیدن چنین حرفهایی که مثل آتشی است که از دهان یک اژدها بیرون می آید عادت کرده باشد؟ واقعا تأسف آور است که به بدبختی دیگران در جامعه بخندیم. این اصلا شوخی نیست و نشان دهنده بیماری روحی و روانی ماست. نمیتوان دیگران را مسخره کرد یا به آنها طعنه زد و تحقیرشان کرد و انتظار داشت آنها این مسئله را بپذیرند. اگر قربانی این گونه مسائل و این جملات را به خود نگیرد و تخریب نشود، به تدریج به جایی میرسد که شکننده شده و به دنبال تلافی این کار برمی آید. بنابراین تعجب ندارد وقتی میشنوید یکی از این قبیل افراد مانند تعمیرکار متروی نیویورک که بعد از مدت‌ها که همکارانش او را به خاطر لکنت زبانش مسخره می‌کردند، یکی از آنها را مجروح کرد، دیگری را کشت و سرانجام خودش نیز دست به خودکشی زد. حضرت مسیح در کتاب مقدس می‌فرماید چیزی که از طریق دهان وارد بدن یک شخص می‌شود، او را تخریب نمی‌کند، بلکه آن چیزی که از دهان او بیرون می آید او را تخریب می کند. اگر از کلماتی سمی در صحبت با کسی استفاده می کنید، باید مسئولیت کامل این کار را بر عهده بگیرید. باید به خاطر داشته باشید که حرفهای شما هیچ وقت فراموش نخواهند شد. درست است که ممکن است آنقدر عصبانی باشید که نتوانید خودتان را کنترل کنید، ولی حق ندارید کلمات سمی را به زبان بیاورید. شما وقتی عصبانی هستید می توانید داد بزنید، فریاد بکشید و زشترین چیزها را به زبان بیاورید، ولی به خاطر داشته باشید که ممکن است بهترین دوستهایتان را از دست بدهید. به خاطر داشته باشید که چیزهایی را که به زبان می‌آورید نمی‌توانید پس بگیرید. اغلب ما کلمات سمی را مثل تیری به سمت دیگران شلیک می‌کنیم، در حالی که ما مسئول گفته‌هایمان و تیرهایی که از تیردان رها می‌کنیم هستیم.
کلمات سمی نه تنها می توانند دیگران را مجروح و زخمی کنند، بلکه می توانند هم خود ما و هم دیگران را بکشند. فصل 3. چه چیزی باعث می شود افراد سمی این گونه رفتار کنند؟ حسادت عامل اصلی همه سموم است. چرا وقتی شما موفق یا زیبا هستید دیگران به شما حسادت می کنند؟ چرا عده‌ای تنها وقتی شما موفق هستید یا زیبا به نظر می رسید شما را دوست دارند؟ چرا وقتی شکست می خورید از شما متنفر می شوند؟ چرا عده‌ای بعد از شناخت شما از شما متنفر می شوند؟ شما نمی توانید همه را از خودتان راضی و خوشنود نگه دارید. پس در پی رضایت قلبی خودتان باشید. حسادت ریشه همه سموم. حسادت پاسخ اصلی و غریزی همه این سوالات است. تا به حال از خودتان پرسیده اید که چرا وقتی با یک دختر بچه بازی می کنید یا او را نوازش می کنید سگ‌ها پارس می کنند؟ چرا بعضی از حیوانات وحشی دوست دارند حیوانات دیگری را که سهم غذای بیشتری دارند بکشند؟ چرا بچه‌های 3 ساله‌ای که از پوشک گرفته شدن و حرف می‌زنند بعد از مدتی و به محض ورود یک نوزاد جدید به خانواده این کار را کنار می‌گذارند و مثل قبل بچگانه حرف می‌زنند، خودشان را خیس می‌کنند و شلوارشان را کثیف می‌کنند؟ همه اینها به خاطر حسادت است و کسی که این کار را می‌کند به خاطر احساس بی‌لیاقتی ناشی از موفقیت دیگران، عشق، دارایی و چیزهایی است که دوست دارد آنها را داشته باشد ولی ندارد. افراد سمی شما را آزار می‌دهند چون به شما حسادت می‌کنند. بنابراین بهتر است بدانید که حسادت می‌تواند باعث شود شما نیز مثل افراد سمی رفتار کنید. خودم شاهد یک نمونه بارز حسادت بودم. آن هم وقتی که 9 ساله بودم و یک برنامه تلویزیونی را که در آن بچه‌های زیبا نمایش داده می‌شدند تماشا می‌کردم. 2 دختر بچه کوچک جلوی دوربین بودند و در حالی که صدای موسیقی شنیده می‌شد دستان یکدیگر را گرفته بودند و منتظر شنیدن نام ملکه زیبایی بودند. سرانجام زمان موعود فرا رسید و نام برنده گفته شد. در این هنگام بازنده مسابقه مشتش را محکم گره کرد و در مقابل چشمان دیگران با مشتش به صورت برنده کوبید. برنده نیز به خاطر کتک ناگهانی که خورده بود شروع به گریه کرد. از طرف دیگر بازنده نیز به طور عجیبی گریه می کرد چرا که شکست خورده بود. من هم به شدت تعجب کرده بودم چون به نظرم این خنده‌دارترین صحنه‌ای بود که در زندگیم دیده بودم. میزبان برنامه نمی‌توانست دختر بچه‌ها را از هم جدا کند. مادران آنها نیز سر میزبان داد می‌زدند. مجری برنامه نیز سعی می‌کرد خونسردی خودش را حفظ کند و کنترل برنامه را در دست بگیرد. واکنش بازنده کوچک پاسخی طبیعی نسبت به چیزی بود که او می‌خواست. ولی شخص دیگری آن را به دست آورده بود. در واقع او به خاطر باختش عصبانی شده بود و احساس حسادت می‌کرد. به همین دلیل به برنده حمله کرد. اکنون که به عنوان یک فرد بالغ به این ماجرا نگاه می‌کنم، می‌بینم اصلاً هم خنده‌دار نیست، بلکه برعکس نشان دهنده یکی از عناصر منفی وجود انسان هاست که بسیاری از افراد پیر و جوان به آن مبتلا هستند. عاملی به نام حسادت.